سلام، توی این ویدیو میخوام داستان فیلم جایی که خرچنگ ها آواز میخوانند رو براتون تعریف کنم. داستان توی روز سرد پاییزی 30 اکتبر 1969 تو دل جنگل‌های سرسبز اما مرموز کارولینای شمالی آغاز میشه. دو تا بچه که بیخبر از همه جان در حال دوچرخه سواری هن که یه دفعه با جسد بیجون مردی توی حاشیه مرداب درست تو پای یه برج قدیمی روبرو میشن. اونا خیلی وحشت میکنن و کلانتر جکسون و همکارشو خبر میکنن. با حضور پلیس توی صحنه هویت جسد به سرعت مشخص میشه. اون آقای چیس اندروز بهترین بازیکن کوارتربک تاریخ شهر بوده. یه جوون محبوب و شناخته شده که مرگش موجی از شوک و توی جامعه به راه میندازه. اما از همون اول این پرونده پر از ابهام بوده. نکته‌ای که پلیس رو شگفت زده کرده بوده این بوده که تو اون ناحیه گلی هیچ رد پایی از چیز و از هیچ شخص دیگه‌ای نبوده. کلانتر و همکارش از برج بالا میرن و با دیدن یه شبکه فلزی شکسته همون اول حدس میزنن که اون از اونجا سقوط کرده. اما این یه توضیح خیلی ساده برای کلانتر جکسون بوده. اون از اول به این ماجرا مشکوک بوده. گزارش کالبد شکافی نشون داده که علت مرگ ضربه ناگهانی ناشی از سقوط از ارتفاع 63 فوتی بوده. با این حال یه نکته کلیدی وجود داشته که سناریوی یه حادثه ساده رو زیر سوال میبره. برای اینکه پشت سر چیز به تیرک برج برخورد کرده باشه اون باید به عقب سقوط میکرده که این موضوع احتمال هل داده شدن اونو به شدت افزایش میده و شواهد بیشتری از این سوءظن رو تقویت میکنه. روی نرده ها و شبکه های برج هیچ اثر انگشتی پیدا نشده و مهمتر از اون الیاف قرمز رنگی بوده که روی ژاکت چیز پیدا شده که احتمال وقوع قتل رو خیلی زیاد میکرده. دو تا پلیس همون شب به غذاخوری محلی میرن و به طور اتفاقی مکالمه مردم شهر رو میشنون. اونا با اطمینان دختری رو که توی مرداب زندگی میکرده به قتل چیز متهم میکردن. جالب اینجا بوده که اونا حتی اسم اونو نمیدونستن و فقط اونو با لقب تحقیرآمیز دختر مرداب میشناختن و معتقد بودن که اون انقدر دیوونه است که باید توی دیوونه خونه بستری باشه. پلیس با مشکوک شدن به این موضوع به خونه دختر مرداب میره. وقتی کسی درو باز نمیکنه وارد خونه میشن و یک کلاه قرمز پیدا میکنن که میفهمن منبع همون الیاف قرمز رنگی بوده که روی ژاکت چیز بوده. ما با کایا کلارک همون دختر مرداب آشنا میشیم که برای دستگیر نشدن توی جنگل پنهان شده. بعد از 1 یا 2 روز پلیس موفق میشه کایا رو در حالی که توی دریاچه قایقرانی میکرده پیدا کنن و دستگیر کنن. اون سعی میکنه با مهارت‌های شنایی که داره فرار کنه ولی موفق نمیشه. مردم شهر که از قبل ذهنیت منفی نسبت به اون داشتن شروع میکنن به تبلیغات علیه اون تا اونو پشت میله‌های زندان ببینن. با وجود این جو مسموم یه وکیل بازنشسته به نام تام میلتون به سلول کایا میره تا برای اثبات بیگناهیش تلاش کنه. تام میدونسته که هیئت منصفه کایا رو فقط به عنوان دختر مرداب میشناسن و برای آزادیش باید داستان واقعی زندگی اون رو برای همه فاش کنه. پرونده خیلی سنگینه و در صورت مجرم شناخته شدن کایا اون با اعدام روبرو میشه. تام حتی به کایا پیشنهاد یه معامله قضایی رو میده که اعتراف کنه که اون شب توی برج بوده و در جریان یه درگیری چیز به طور اتفاقی کشته شده. با این کار اون میتونه حکم اونو به 6 سال زندان کاهش بده. اما کایا هیچی نمیگه ولی موقع رفتن تام کایا بالاخره حاضر میشه در مورد گذشته‌اش حرف بزنه. داستان ما رو به گذشته میبره به سال 1953 یعنی 16 سال قبل. کایا یه زمانی با خانواده‌اش زندگی می‌کرده. با مادری مهربون به نام جولین که همیشه لبخند روی لبش می‌آورده و 4 تا خواهر و برادر که از اون جدا بودن به جز جودی که دوستش داشته. یه روز یه پسر از همون حوالی به اسم تیت به خونه اونا نزدیک میشه در حالی که کیا با خواهرش داشتن توی قایق پدرشون بازی می‌کردن. اینجا متوجه میشیم که پدرش خیلی مرد خشنیه و تیت سعی می‌کنه که از کیا دفاع کنه ولی در عوضش از اون می‌خواد که دیگه به اونجا نیاد. مادرش دیگه نمیتونه آزار و اذیت‌های همسرش رو تحمل کنه و یک روز برای همیشه خونه رو ترک میکنه. خواهر و برادرش هم یکی یکی خونه رو ترک میکنن و تنها برادرش جودی قبل از رفتن به اون توصیه میکنه که هر وقت در خطر بود به اعماق مرداب فرار کنه و قایم بشه، جایی که خرچنگا آواز میخونن. بعد از رفتن همه کیا سعی میکنه تا جایی که میتونه از پدرش دوری کنه. اون یه روز به طور اتفاقی توی دریاچه دوباره تید دوست جودی رو میبینه. یه چیزی در مورد اون وجود داره که قلب کیا رو تسکین میده. اون جرأت پیدا میکنه و از پدرش غذای بیشتری میخواد ولی پدرش اونو میبره به یه مغازه‌ای که فقط جو میتونسته بخره و صاحب مغازه میپل وقتی اوضاع اونو میبینه بهش شکلات لباس میده و اونو تشویق میکنه که بره به مدرسه. اما روز اول مدرسه برای کایا به یه تجربه تلخ تبدیل میشه.
دانش آموزا اونو به خاطر لباسای کهنه و ظاهر نامرتبش مسخره میکنن و اون برای همیشه مدرسه رو ترک میکنه. یه روز پدرش نامه‌ای از مادرش دریافت میکنه، اما قبل از اینکه کایا بتونه حتی یک کلمه از اون رو بخونه، پدرش اونو توی آتیش میسوزونه و با بیرحمی میگه که مادرش دیگه برنمیگرده. کایا که آخرین امیدش رو از دست رفته میبینه، خاکستر نامه رو جمع میکنه تا شاید بتونه گرمای مادرش رو به نوعی حس کنه. شب پدرش همه وسایل مادرش رو توی آتیش میسوزونه و در آخر روزی که کایا همیشه از اون میترسید فرا میرسه، اون از خواب بیدار میشه و میفهمه که پدرش هم اونو برای همیشه ترک کرده. اون برای زنده موندن شروع به جمع‌آوری صدف و فروش اونها به مغازه‌دارای محلی میل و جامپین میکنه. اونا در ازای صدف‌ها به اون غذا و مایحتاج ضروریشو میدن. و میبل که برای کایا دلسوزی میکرده، گاهی هم به اون لباس و کفش میداده. زمان حالو نشون میده که کایا توی زندان داره آماده میشه تا بره برای جلسه دادگاه. تام از کیا میخواد که تو دادگاه بپذیره که با چیز اختلاف داشته و همین باعث شده که اون پرت بشه پایین. این کار اون باعث میشه که به 6 سال زندان محکوم بشه و بعدش آزاد بشه. داستان به سال 1962 میره، زمانی که کایا بزرگتر شده. اون دوباره با دوست دوران کودکیش تیت ملاقات میکنه و تیت به اون خوندن و نوشتن یاد میده و کایا با اشتیاق تمام یاد میگیره. مهارت‌های نقاشی اون استثنایی شدن و دانش اون در مورد حیات وحش محلی بی‌نظیره. با گذشت زمان اونو عاشق هم میشن، اما زندگی دوباره روی تلخشو به کایا نشون میده. تیت به اون خبر بدی میده و اون قصد داره برای تحصیل به کالج بره. تیت به کایا قول میده که تو 4 ژوئیه برای دیدن آتشبازی دوباره به اونجا بیاد. با رفتن تیت، کایا دوباره تنها میشه. روز 4 ژوئیه کایا خودشو آماده میکنه و تمام روز توی ساحل منتظر تیت میمونه، اما اون هیچ وقت برنمیگرده و کایا رو دل شکسته و بی‌اعتماد رها میکنه. داستان به زمان حال و دادگاه برمیگرده. تام با اشاره به اینکه رد پاها ممکنه با جذر و مد از بین رفته باشن، شهادت کلانتر رو زیر سوال میبره. اون همچنین فاش میکنه که کلانتر 1 سال قبل از حادثه تو نامه رسمی هشدار داده بوده که شبکه‌های شکسته برج خطرناکن و میتونن باعث مرگ بشن. داستان به سال 1968 میره، زمانی که کایا با چیز آشنا میشه. اون دیگه احساس تنهایی نمیکنه و این براش کافی بوده. تو یکی از قراراشون کایا یه گردنبند صدفی خاص و کمیاب به چیز هدیه میده. این همون گردنبندی بوده که بعد از مرگ چیز مادرش ادعا کرده که روی بدن اون پیدا نشده و پلیس هم با وجود اینکه خونه کایا رو کامل گشتن اونو پیدا نکردن. تو همون زمان تیت از کالج برمیگرده و با دیدن رفتار نامناسب چیز با کایا با اون درگیر میشه. جالب اینجاست که توی این درگیری تیت همون کلاه قرمزی رو پوشیده بوده که الیاف اون روی ژاکت چیز پیدا شده بوده. تیت از کایا میخواد که اونو ببخشه و برگرده تا دوباره با هم رابطه‌شون رو شروع کنن، ولی کایا که خیلی از دست اون عصبانیه، اون از خودش میرونه. رابطه کایا و چیز به خوبی پیش میره تا اینکه یه روز کایا به طور اتفاقی توی شهر با چیز و دختر دیگه‌ای روبرو میشه که خودشو به عنوان نامزد اون معرفی میکنه. کایا که احساس میکنه به اون خیانت شده، برای همیشه رابطه با اونو تموم میکنه. کتاب کایا منتشر میشه و اون با پولش بدهیای مالیاتی خونه‌شو پرداخت میکنه و مالکیت 310 هکتار از زمینای مردابو به دست میاره. برادرش جودی هم بعد از دیدن کتاب اون برمیگرده و فاش میکنه که مادرشون قصد داشته که حضانت اونها رو بگیره، اما پدرش اونو تهدید کرده و اون سرانجام بر اثر سرطان خون مرده. چیز تلاش میکنه که دوباره به زندگی کایا برگرده، اما وقتی کایا اون رو رد میکنه به اون حمله میکنه و قصد تعرض به اونو داره. کایا با ضربه سنگینی به اون فرار میکنه و فریاد میزنه که اگر دوباره مزاحمش بشه اونو حتما میکشه. این تهدید به مرگ توسط یه ماهیگیر شنیده میشه که بعداً توی دادگاه علیه اون شهادت میده. شبا کایا از ترس نمیتونه توی خونه بخوابه و میره داخل بوته ها. یه روز که تیت به دیدن کایا میاد، با دیدن کبودی‌های روی صورت کایا عصبانی میشه و میخواد بره و با چیز درگیر بشه، ولی کایا اونو از این کار منع میکنه. تیت کلاه قرمز خودشو به اون میده تا برای ملاقات با ناشراش به شهر گرینویل بره. هفته بعد همه میبینن که کایا به شهر میره، درست همون شبی که چیز کشته میشه. تو دادگاه دادستان ادعا میکنه که کایا شبانه با اتوبوس به شهر برگشته و چیزو به بالای برج کشونده و اونو به پایین هل داده و دوباره به گرینویل برگشته. تام این سناریو رو غیر ممکن میدونه و اون میگه که کایا نمیتونسته همه این کارا رو تو کمتر از 1 ساعت و بدون اینکه کسی اون رو ببینه انجام بده. او همچنین به هیئت منصفه یادآوری میکنه که الیاف قرمز میتونسته هفته‌ها یا ماه‌ها قبل
قبل قتل به لباس چیس منتقل شده باشه. تام توی دفاعیه نهایی خودش از هیئت منصفه میخواد که بر اساس حقایق قضاوت کنن، نه بر اساس شایعات و افکار مردم. بالاخره لحظه موعود فرا میرسه و هیئت منصفه کایا رو از اتهام قتل درجه اول بیگناه تشخیص میدن. بعد از دادگاه کایا و تید دوباره با هم آشتی میکنن و باقی عمرشون رو با خوشی توی مرداب سپری میکنن. اونها حتی هیچ وقت به طور رسمی با هم ازدواج نمیکنن، اما کایا معتقده که اونها از قبل با هم ازدواج کرده بودن. سالها میگذره و کایا به نوشتن کتاباش ادامه میده و خانواده برادرش جودی به طور مرتب به اون سر میزنن. اون با تید سالها کنار هم داخل همون مرداب زندگی میکنن تا زمانی که پیر میشن. بالاخره یک روز در حالی که تنها توی قایقش بوده، روح مادرش رو میبینه که برای بردن اون اومده و در آرامش از دنیا میره. چند روز بعد از مرگ کایا، تید در حال مرتب کردن وسایل اون کتابی رو پیدا میکنه که توی اون نقاشی از چیز به همراه این جمله وجود داره: هر موجودی برای زنده موندن هر کاری که لازم باشه انجام میده و گاهی برای اینکه طعمه زنده بمونه شکارچی باید بمیره. و بعد اون گردنبند صدفی گم شده چیز رو که لکه‌های خون روی اون بوده پیدا میکنه. تو اون لحظه تید متوجه میشه که کایا واقعا برای نجات جون خودش چیز رو به قتل رسونده بوده. فیلم با صحنه‌ای به پایان میرسه که تید گردنبند رو به داخل آب پرتاب میکنه تا راز کایا برای همیشه توی مرداب پنهان بمونه.